من رضا اسماعیلی ام. پیامم به شاهزاده رضا پهلوی، رضا شاه دوم عزیز اینه که تنها چیزی که برای ما مونده فقط ایرانه. خواهش میکنم بر سر ایران با هیچ کسی، با هیچ دشمن ایران و ایرانی مماشات نکنن و ذره از موضعی که دارن عقب نرن در مورد ایران. این صحبت‌های رضا اسماعیلی بود که چند روز پیش گفتگویی باش داشتم. نشد باش مصاحبه‌ای داشته باشم به این خاطر که در حال حاضر در کمپ بسته هست و به این خاطر که در کمپ بسته هست خب تلفن 24 ساعت دم دستش نیست یا اینکه نمیتونه بدونه که چند دقیقه میتونه صحبت کنه. در نتیجه آقا نشد باش گفتگویی داشته باشم. تماس تلفنی داشت، با اجازه خودش صداش رو ضبط کردم، صحبت‌هایی رو مطرح کرد. اول اون صحبت‌ها رو بشنوید به بهانه صحبت کردن با رضا اسماعیلی که زاده خرم‌آباد است و متولد 1173 فعال رسانه‌ای بوده و این روزها در کمپ بسته هست. به این بهانه نقدی میزنم به سازمان‌ها، احزاب و گروه‌های ملی‌گرا و ایران دوستی که هیچ گونه فعالیتی در حوزه کمک کردن به بچه‌های ملی‌گرایی که در ترکیه هستند ندارن، نکردن یا اگرم بوده در حد شعار و اینجور چیزها بوده. با شروع جنبش ملی بعد از قتل مهسا امینی منم مثل دیگر هموطنام تو خیابون بودم و سعی کردم وقایعی که تو لرستان اتفاق میفته رو بدون سانسور پوشش بدم و برای ثبت در آینده ضبطشون کنم. اما خب متاسفانه همون لحظه‌ای که داشتم تصویربرداری می‌کردم نیروی لباس شخصی به من حمله کرد و سعی کرد من دستگیر کنه و بعد از اون هم به خاطر اخباری که نشر می‌دادم مورد تهدید از طرف هم سپاه هم دادگستری استان لرستان قرار گرفتم. مجبور شدم به کشور ترکیه فرار کنم. هر چقدر که تلاش کردم درخواست پناهندگیم رو تو ترکیه ثبت کنم متاسفانه هر سری با مشکلات مختلفی مواجه شدم. گروه‌های مختلفی که مستقیم به مسیح علی نژاد و علی جوانمردی وصل بودن اینها بارها رابطه‌های خودشون رو میفرستادن سراغ من که من به عنوان یارشون برم و تو تیمشون بازی کنم، اما من این موضوع رو قبول نکردم. حتی پیشنهادات مالی که مثلا تو هنوز جوونی، به پول نیاز داری، تیترها و اخبارت رو به ما بده که ما نشر بدیم و همین پیشنهادات رو میدادن که هم کمک کنن از لحاظ مالی هم به ثبت پرونده به عنوان یک پناهنده. یک شبکه عظیمی تو ترکیه وجود داره که با ورود افراد سیاسی کاملا رصد میشن افراد سیاسی و به صورت ویروسی تو کل ترکیه پخش شدن. این شبکه به سرکردگی یه خانومه که مستقیم به خود خانم مسیح علی نژاد و علی جوانمردی وصله. تمام تمرکزشون هم بر افراد آسیب دیده است و فعالین سیاسی درمانده که تو ترکیه هستن. کسانی که تو حوزه فکریشون هستن سریعا میتونن خارج بشن، اما افرادی که تو حوزه فکری اینها نباشن به خاطر شرایط بد معیشتی که تو ترکیه زندگی مهاجری داره با پولپاشی سعی میکنن جذبشون کنن و به قولی یارکشی میکنن برای خودشون. نفرات زیادی بوده که تو همین چند ماه گذشته، یک سال گذشته من به عینه دیدم که خیلی راحت تونستن از ترکیه خارج بشن و به کانادا برن. اما خب من این مسئله رو قبول نکردم و خودم تلاش کردم که ثبت نام اداره مهاجرت ترکیه بشم، ولی آخرین باری که مراجعه کردم منو دستگیر کردن و به کمپ آوردن و رسیدگی به پرونده من نمیشه و حتی بارها من تهدید میکنن که میخوان دیپورتم کنن. در حال حاضر درخواست میکنم اگر کسی میتونه کمک کنه ورود کنه به پرونده من هرچه سریعتر و خیلی عاجل ورود کنه و به من کمک کنه که بتونم بیام بیرون. این صحبت‌های رضا اسماعیلی بود. در هفته‌های گذشته با تعدادی از پناهجویان ملی‌گرا و ایران دوستی که در ترکیه گیر افتادن گفتگو داشتم. بین این بچه‌ها دلخوری‌هایی وجود داره.
نمیدونم به خاطر وضعیت بد اقتصادی، به خاطر اینکه سر کار نمیتونن برن، به خاطر اینکه شغل نیست، به این خاطر که میخوان هر چه زودتر از اون برزخی که درش گیر کردن نجات پیدا کنن. دلخوری هست، پشت سر یکدیگر حرف میزنن، گاهی همدیگر رو متهم به چیزهایی میکنن. من به این مسائل اصلا کاری ندارم، اصلا به من ربطی نداره این مسائل. من به این کار دارم که تعدادی ایران دوست و ملیگرا در ترکیه هستند و ما که مدعی هستیم ملیگرایی هستیم، مدعی هستیم که حامی شاهزاده رضا پهلوی هستیم، مدعی هستیم که ال هستیم و بل هستیم و فعال سیاسی هستیم و حزب داریم و گروه داریم و اینا، واسه این بچه ها هیچ کاری نمی کنیم. هیچ کدوم از احزاب سیاسی، هیچ کدوم از جبهه ها، نمیدونم گروه ها، همه فقط دنبال اینن که فعالیت سیاسی داشته باشن، همه دنبال اینن که نمیدونم نزدیک به شاهزاده بشند، اطرافیان شاهزاده رو تخریب بکنن که خودشون برن جای اونها بمونن، به جای اینکه کمک اطرافیان شاهزاده بکنن تا اونها آرامش خاطر بیشتری داشته باشن، موفق‌تر عمل بکنند. همش دنبال تخریب کردن و دنبال این مسائل هستن و هیچ به داد این بچه ها نمیرسن. ما در جنگیم، جنگمون هم فقط با جمهوری اسلامی نیست، بارها گفتم، با فرقه جنون، با تجزیه طلب ها، با اصلاح طلب ها، با 57 ها، با تک تک اینها در حال جنگ هستیم. ما اونا پول دارند، نمیدونم روابط دارند، ما خیلی چیزها رو نداریم که اتفاقا به باور من خیلی هم خوبه که ما این چیزها رو نداریم. چرا؟ چون اگر اون چیزها رو داشتیم، اگر اون روابط رو داشتیم که میتونستیم یک هفتگی، یعنی در عرض یک هفته ویزا بگیریم و نمیدونم در عرض یک ماه از ایران آدم خارج بکنیم و اینا، که دیگه ملیگرا نبودیم، که بخشی از اونا بودیم. اونها پولشون رو دارن میگیرن، ویزا رو میتونن به راحتی بگیرن. چرا؟ چون که اون اسپانسر، اون کسی که داره بهشون پول تزریق میکنه که رهبر تراشی بکنه و رهبرسازی بکنه و اپوزیسیون واقعی رو خنثی بکنه یا نابود بکنه، اینجوری حمایتشون هم میکنه دیگه، هواشون رو داره. ما این چیزها رو نداریم و یک برگ آس و برگ برنده است برای ما. چرا؟ چون که آقا ما قرار نیست که ایرانمون رو بفروشیم، ولی قرارم نیست که این بچه‌ها رو فراموش بکنیم، که قرار نیست که این بچه‌ها رو ول بکنیم. چرا هیچ سازمانی، هیچ گروهی، آقا یک خبرنگار حقوق بشری که حامی و یا صدای ملیگرایان و ایران دوستان باشه نداریم ما. همه میخوان فعال سیاسی باشن، همه میخوان نمیدونم در حوزه سیاست کار بکنن، همه میخوان نزدیک شاهزاده رضا پهلوی باشن، همه میخوان تمام کارهاشون رو با شاهزاده هماهنگ بکنن. انگار شاهزاده بیکار نشسته که دوستان بیان کاراشون رو هماهنگ بکنن و فکراشون رو هماهنگ بکنن، هیچ کار عملی هم انجام ندند، هیچ کار عملی هم انجام ندند. چرا یه سازمانی وجود نداره که اسم این بچه‌ها رو لیست کرده باشه، که بدون آقا به کی باید کمک بشه، به کی نباید کمک بشه؟ کمک به آسیب دیدگان چشمی، چرا یکی از این گروه ها، یکی از این حزب ها نیامد یه دفتری بزنه که آقا کسانی که آسیب دیده چشمی هستند، ملیگرا هستند، بهشون کمک بکنیم؟ اصلا کاری به حواشی این که کی کجا بوده چشمش آسیب دیده، کی چجوری بوده ندارم. چرا کسانی که فرقه جنونن و نمیدونم 57 هستن و تفکرات چپ دارن، بس بچهای ما چی؟ مگه اینا جزء و هموطن ما نیستن؟ مگه نه اینکه همه در یک جبهه برای ایران داریم مبارزه میکنیم؟ مبارزه کردن فقط فعالیت سیاسی نیست. ما در فردای ایرانمون به نقاش نیاز داریم، به بقال نیاز داریم، به هنرمند نیاز داریم، به نوازنده نیاز داریم. همه که نباید تحلیلگر سیاسی باشن که احزاب چه کار دارن میکنن در این، حداقل در این چند سال گذشته، چه کار عملی انجام دادن حزب ها و گروه های سیاسی. آیا اومدن یه دفتر نمیدونم حقوق بشر نه به اون معنی سانتیمانتالی که فرقه جنون و اصلاح طلب ها نمیدونم صندلی از زندان بفرستن واسه نوبل، و از منظورم اون نیست. یعنی اینکه منظورم اینه که آقا به داد این بچه ها برسید. کجایید الان؟ چه کار دارید میکنید؟ الان دنبال این هستید که فقط با شاهزاده نزدیک باشید و نمیدونم به شاهزاده، 2 روز دیگه به شاهزاده هم میخواید گیر بدید که نمیدونم چرا این کارو کرده اون کارو نکرده. با به جای قر زدن
اصلا هم کار سختی نیست، نه نیاز به پول داره نه نیاز به چیزی داره. یه تیمی جمع بشه، یه تعدادی دور همدیگه جمع بشن، شروع کنن این بچه ها رو حداقل آقا نمیتونید از لحاظ مالی، از لحاظ اینکه از اون برزخ ترکیه نجاتشون بدید، نمیتونید کاری بکنید. روانشناس که میتونید واسهشون پیدا بکنید که واسهشون جلسات تراپی بذاره، از لحاظ روحی و روانی این بچه ها رو بالا نگه داره. الان کسانی که عزیز در زندان دارن و تفکرات ملیگرایی دارن همینجوری بلن، کسانی که عزیز از دست دادند و تفکرات ملیگرایی دارند همینجوری اصلا هیچ کس به دادشون نمیرسه. کسانی که در ترکیه هستند، در برزخ ترکیه دارن زندگی میکنن، اصلا کسی سراغشون رو نمیگیره. بعد هم میگن شاهزاده بیکاره، میگه بیاد صبح تا شب نمیدونم جواب تلفن خانواده ها و نمیدونم جواب تلفن کسانی که در ترکیه گیر کردن با تلفنی با اینا، صبح پس کی کارهای دیگر رو انجام بده. احزاب و گروه ها کی قراره وظیفه حزبی خودشون رو درست انجام بدن؟ وظیفه حزبی شما فقط کار کردن در حوزه سیاست و اینجور چیزا نیست. در حوزه سیاست هم که حتی نتونستید در این چند ماه گذشته یک بیانیه مشترک بدید. نمیدونم 23 تا گروه این ور اومدن بیانیه دادن که رهبری شاهزاده رو میپذیریم، مشروطه و جبهه هفت آبان و اینا هم واسه خودشون یه گروه دیگه شدن و یه سری بیانیه‌های دیگه میدن، باز زیر یه سقف هم نیومدن. اونجا هم که نقد هست. اگر فرقه جنون رو تحقیر میکنم، اگر مقابل فرقه جنون میستم برنامه سازی میکنم، نقد به خودمون هم دارم دیگه، فقط نقد به اونها نیست که. الان خانواده نیکا شاکرمی، خانواده بختیاری، خانواده اینور اونور، آقا وظیفه شما هاست حداقل تماس بگیرید باشون. کاری نمیتونید بکنید تلفن که میتونید بزنید. یا اینکه آقا بچهای ملیگرایی که در اروپا و کانادا هستند تیم تشکیل بدید برای این بچه‌ها، نمیدونم روانشناس بگیرید، وکیل بگیرید، از لحاظ حقوقی آگاهشون بکنید. مدام در بازی نمیدونم اینو تخریب بکنه اون یکی اونو تخریب بکنه. و چرا از دعوای فرقه جنون کف توییتر چیزی نمیاد؟ چرا مدام بچه‌های ملیگرا دارند کف توییتر و کف سوشال مدیا یکدیگر رو تخریب میکنن؟ 2 تا دلیل داره. دلیل اولش خواست جمهوری اسلامی است. دلیل دومش اینکه احزاب و گروه ها وظیفه‌شون رو درست انجام نمیدن، سازماندهی نمیکنند. هم میگن شاهزاده. فرقه جنون هم هر چی میشه میاد میگه شاهزاده رضا پهلوی بیاد پاسخگو باشه و جوابگو باشه. از من وظیفه شاهزاده این چیزا نیست. وظیفه شاهزاده این نیست که با خانواده جان باختگان دم و دقیقه تلفنی صحبت بکنه. وظیفه سازمان هاست، وظیفه نهاد هاست. بچهای ملیگرا بدون اینکه متوجه بشن قشنگ در زمین تفکرات چپ دارن بازی میکنن. یه نگاهی به صفحه اینستاگرام یا نمیدونم صفحات بچه‌هایی که شناخته شده هستن، بچه‌هایی که حالا در مدیا در اینستاگرام و اینا شناخته شدن، یه نگاهی بکنید. فقط مطالب سیاسی. خیلی خوبه از این که مطلب سیاسی دارید فقط میذارید در صفحاتتون ها، ولی خب آیا جذب مخاطب دارید؟ خیر. اون فرهنگ چپه که به تو میگه که همه چیز باید شبه انتلکتی باشه و انتلکت باید باشه و اینا. اونها جمهوری اسلامی میاد به واسطه صفحه های زرد اطمینان سازی میکنه، جذب مخاطب میکنه، در بزنگاه ها از اون جذب مخاطبه استفاده میکنه، عادی سازی میکنه اعتراضات رو. آقا بچهای ملیگرا چرا این کارو نمیکنن؟ چرا تو صفحه هر ملیگرایی که میری فقط عکس شاهزاده و سخنرانی شاهزاده و اکت های انقلاب؟ آقا اینا خیلی خوبه که هست، دمت گرم از این که داری این کارو میکنی، اما جذب مخاطبم میکنین؟ خیر. اون کسی که قشر خاکستری هست رو با ترفندهای رسانه‌ای آیا میای رو آگاهش بکنی، روشنش بکنی؟ خیر. آیا در راستای بچه‌هایی که پناهجو هستن در ترکیه کاری میکنید؟ خیر. چیکار دارید میکنید؟ نشستید فقط قر میزنید، نشستید میگید چرا جمهوری اسلامی نمیره؟ خب تو با این کار جمهوری اسلامی نمیره. خیر. تا زمانی که خود گروه ها بدون نیاز به شاهزاده، تا هرچی هم میشه نه شاهزاده باید باشه که نمیدونم این گروه ها کنار یکدیگر بشینن. کی گفته؟
خودتون استقلال ندارید، خودتون اندکی شعور، نمیدونم همبستگی، هیچی ندارید. حتما شاهزاده باید باشه که بیاد شما دور هم دیگه جمع بشید. نه شاهزاده باشه جلسه اعتبار میگیره. خودتون چرا اعتبار ندارید؟ تا زمانی که شما اعتبار نداشته باشید نمیتونید به شاهزاده اعتبار ببخشید، نمیتونید کنار شاهزاده باشید و صدای ملی گرایی رو بالا و بالاتر ببرید. چرا هیچ کاری برای این بچه‌هایی که در ترکیه هستن نمی کنید؟ آقا ویزا نمیتونید بگیرید، من قبول دارم. کمک مالی هم نمیتونید بکنید، قبول دارم، چون فاند و اینا سمت ما نیست. آقا روانشناس و وکیل و این چیزها رو که میتونید انجام بدید. فلان حزب میتونه زنگ بزنه به تک تک این بچه‌ها، ما نمیتونیم کاری واسه شما بکنیم اما حواسمون بهتون هست. چقدر دلگرمی واسه این بچه‌هاست، چقدر دلگرمی واسه کسانی است که در برزخ ترکیه قرار گرفتند. الان 2 هفته است، 3 هفته است که خبر بازداشت رضا اسماعیلی منتشر شده. چه اتفاقی افتاد؟ کسی بهش زنگ زد؟ کسی پیگیرش بود؟ آیا نمیدونم رسانه هایی که خودشون رو جریان اصلی میدونن خبرش رو کار کردن؟ خیر، چرا کار نکردند؟ چون که حامی شاهزاده رضا پهلوی است. کار نکنن به جهنم. من و توی ملیگرا مگه سوشال مدیا نداریم؟ توی ملیگرا چرا کار نکردی؟ چرا کار نکردید؟ آقا این بچه اگر برگرده، من نمیگم روزنامه نگار بوده، نمیگم فلان بوده، نمیگم، من اصلا هیچی نمیگم. میگم آقا یک شخص ناراضی است که به هر دلیلی اومده ترکیه و الان اگر برگرده ایران جونش در خطره. اصلا هیچ مشکلی هم در ایران نداشته، پیشفرض رو بر این میذاریم، هیچ مشکلی هم در ایران نداشته. الان که برگرده واسش مشکل ایجاد میشه که تفکرات ملی و پادشاهی هم که داره، که هم صدا با من و تو هم هست، که چرا حمایتش نمی کنید؟ چند نفرتون اومدید در سوشال مدیا اسمش رو هشتگ بکنید؟ در مورد صحبت هایی هم که قبل از که این نکته رو بگم، در مورد بحث این که در زمین فریب چپ ها دارن برخی از بچه ها بازی میکنن، اینو خیلی جدی بگیرید. آقا من و توی ملیگرا فقط قرار نیست مبارزه بکنیم، قرار جذب هم بکنیم. این جذب کردن به واسطه همین سوشال مدیاست، این جذب کردن به واسطه همون کارهاییه که آقا زرد سطحیه اما مخاطب رو میاره. وقتی که تو مخاطب رو به هر دلیلی دیگه بیاری در زمین خودت، در کنار اون سرگرمی که واسش ایجاد کردی، در کنار اون تصویر، فیلم، هر چیز سرگرمی که واسش گذاشتی، 2 تا جمله ملی گرایانه هم واسش منتشر بکنی، تکه‌ای از سخنرانی های شاهزاده رضا پهلوی رو که بذاری، اگر که اصرار به نشنیدن هم داشته باشه تو صفحه تو خواهد شنید. این گونه است که میتونید قشر خاکستری رو به سمت خودمون بیاریم. در مورد صحبت هایی هم که رضا اسماعیلی در مورد مسیح علی نژاد و جوانمردی و اینها کرد در هفته های گذشته، با تعداد خیلی زیادی فکر کنم 5 نفر 6 نفر از پناهجویان داخل ترکیه مصاحبه کردم که در کانال سینما رکس هست. تک تک بچه‌ها این رو گفتن که عوامل مسیح علی نژاد و علی جوانمردی، حالا اینا کی آدم شدن که عوامل داشته باشن من یکی نمیدونم، اومدن به این بچه‌ها پیشنهاداتی دادن و بعد تهدیدشون کردن که اگر صدای ما نباشید، اگر نمیدونم فلان نکنید، اگر کنار ما نباشید واسهتون مشکل سازی میکنیم و اینها. به هر حال بهترین سند و معتبرترین سند خود این بچه‌ها هستن که دارن مطرح میکنن و بازگو میکنن، با اینکه در ترکیه هستند دارن بازگو میکنند. بار حقیقی و حقوقی این گفته ها هم بر عهده خودشونه. مجله تصویری سینما رکس نه تایید میکنه نه رد میکنه، فقط انعکاس دهنده صدای این بچه‌هاست و من تلاش میکنم کنار این بچه‌ها باشم. اصلا هم کاری به حاشیه هاشون و کاری هم به اون دعواهای درونی خودشون و اینکه کی نمیدونم پشت سر کی حرف زده یا کی چی کار کرده، این مسائل اصلا من ربطی نداره. وارد این مسائل هم اصلا نشدم، نمیشم، نه خوشم میاد، نه اصلا میخوام آگاه باشم نسبت به این مسائل. چون چند تا مصاحبه داشتم با یه تعداد دیگر اومد گفتن او این نمیدونم آدم حکومت، عزیزم یه سند بذار که این آدم حکومت. چشمنم میگم آدم حکومته، به حرف توی کاربری که اصلا من نمیشناسمت
اسم آیدیت هم اصلا اسم واقعی نیست، تصویر خود نیست که نمیتونم اکتفا بکنم که سند به من بده. اگر کسی آدم جمهوری اسلامی باشه و تو سند داشته باشی به من بدی که من اون موقع من میدونم اون شخص. بعدم آدم جمهوری اسلامی که نمیاد سند دست من و تو بده، در نتیجه پیشفرض رو بر این من میذارم که تک تک بچه‌هایی که در ترکیه هستن باید بهشون کمک بشه. تک تک این بچه‌ها باید سازمان‌ها، نهادها، احزاب برن سراغشون. آقا همدردی بکنید باشون حرف بزنید. همین که حرف بزنید کلی کار، نیاز نیست حتما کار بزرگی انجام بدید. کار بزرگ رو نمیخواد انجام بدید، همین کارهای پیش پا افتاده کوچیک رو انجام بدید. من به شخص ازتون تشکر میکنم. نکته دیگه ای نمونده که بخوام بگم. آقا صدای رضا اسماعیلی باشید، صدای تک تک بچه‌هایی باشید که در ترکیه گیر کردن. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه‌نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.